خالی خالی سوسیس نخور ماما. خالی خالی. ببین وقتی که من هنوز سوسیس رو سرخ نکردم نخورم. بخورم. آفرین. باید اول سوسیس رو سرخ بکنیم بعد بخوریم. نباید الکی همینجوری بخوریم مریض میشیم. تو باید دختر خوبی باشی. آره میانا بد کاری میکنه اینجوری میگه خالی خالی بده بخورم. دختر من باید یاد بگیره همه چیزو خوشگل بخوره باشه. میدونستی خیلی زیبایی؟ میدونستی من خیلی تو رو دوست دارم؟ آره چشم دورت بگردم مامان. دوست داری سوسیس سیب زمینی بخوری؟ باش نمیدم به دیانا. باشه بگو خالی خالی مامان. کی بهت خرید گفتی پتی میخوره؟ اورا؟ آره مامان. مامان بیا بوش کن. الان میاد صبر کن. خوب میده؟ مامان یا فاطمه نیست یا منه. چی؟ یا منه. اونجا فاطمه نبود. فاطمه کیه مامان؟ فاطمه اما خیلی. کجا جاش نبود؟ یا من بود. کجا رو میگی مامان؟ ها؟ ماشین عمو موسی؟ هم موقع که رسوندیمش خواست بره دکتر؟ گناه داشت مامان اونم میخواست سوار بشه. مامان دارم پاتیسی میکنم. خرابشو نکن. خرابشو نکن مامان. پاک نمیکنم. عزیز دلم. خودت پاش کن. لطفا. پاش. لطفا. بذاری زمین؟ آفرین. قربون دخترم. مامان. بیا نگاه کن ببین مامان قارچه رو چجوری خورد میکنه. مامان. چونه؟ قارچه پوستاشو بیکن. اینه ببین قارچ این پوست این قارچه نگاه کن اینجوری میکنه نگاه کن. آفرین. قابلمه کوچیکه رو ندیدی مامان؟ نه من بیا ببین چه پیازایی صاف کردن. سوسیسم درست کن. باشه صبر کردم. چرا؟ آره. چیکار میکنی الان یعنی؟ دارم سیب زمینی ها رو خورد میکنم. سوسیسم درست کن. باشه مامان سیستم درست میکنم. تو آسون ندی. زخته. پیازا رو مامان جمع کنم اول.
تا اول پیازا رو جمع کنم. چی؟ الان باید قارشا رو سرخ کنم. بگو خب. بعدش میرسیم سراغ سوسیسا. جونه ماما چیه چقدر خریدم؟ چای میخوری؟ دارم درست کنم؟ بله. چای خوشمزه برای دخترم درست کنم بخورم؟ مامان اونو قفل کردم. کدومو؟ اون سکایی قفل کردم. بخاری رو قفل کردی؟ و من دورت میکردم که بخاری رو قفل کردی. دلت برای بابا عیدی تنگ شده؟ چقدر؟ 3 تا. 3 تا؟ با قربون 3 تا گفتنه. تو میخواد چند سالت بشه؟ 6 ماه. نه چند سالت میخواد بشه؟ 3 سال. 3 سال. آفرین. من برم مدرسه. دخترم میره مدرسه. مدرسه عموسم میبرم. عموسا میبره؟ فکر نکنم. بابایی سر کاری نمیتونه منو ببری. عموسا میبره؟ آره. مامان دارم پارچشون میکنم. فکر کنه ایدی سکاره ها؟ پاوش کن وسط کن. یکم بمونشه بابا ایدی کنه من اصلا کار. نمیتونه کار کنه. دونه بالا کار کنه. عموسم. Danke. Such das. Such. Mama, جانم. یانا باید کاری میکنه. پنجی بیوخوره. حالی ماما. گفتم بدی خب مامان یه بار گفتی پتی، من گفتم مامان پتی رو فقط برای بعضی از نونا استفاده میکنه. بعضی خالی. خالی. آفرین. خالی. اینجوری نکن چهرتو. من میخورم. دردت اومد؟ آره؟ بیا. حالا دردت خوابید؟ آره؟ نه گردو خوردی برای خودت؟ من بخورم میخورم؟ کی گردو رو خورد؟ کی گردو رو خورد؟ چرا؟ مامان بو چی میده؟ بو خوشمزه می. قاط میده. بله. خشکارشون کنید. خشکارشون میخوام کنید. یه چیز خوشمزه درست کنم. خشکار کنید. چی میخوام چیکار کنم؟ اینا رو. میخوام قاطی کنم، آب بریزم توشون، بعد بذارم توش. میشه؟ مامان جانم. قاچ ها؟ قاچ. آش دوست داری؟ بیا. پدی برای می‌خوای. میداده.
فلفل زیاد نرفتم بابا یکم esas com chura, outra vez que dá. Hadi o yüzden. Üç. از اون خوشگلایی که دوست داری بخرم؟ آره؟ از اونایی که میگی نون پتی اینم بکش به امون حساب بگو امون حساب ماشینتو میده بریم نون بخریم و بیان نه خودت بهش بگو نه من بگم تو بهش بگو امون حساب ماشینو بده میدی بدم نون بگیرم لطفا آره بهت میدم. ممنون بگو ما بهش بگو ممنون بیا تا کیلو بهت بدم. بیا. برو کلید ازش بگیر کنم میزنم روی بهت بدم برو کلید ازش بگیر بفرما. قارچ هم توشه؟ سیب زمینی کردم قارچ کردم سوسیس کردم دیدی پخته خوشمزه تره مامان نپخته هیچ وقت نخورد خب انگر میگیره بعدش تو الان سیانای سوزن بزن تا خوب باشه مامان به دختری چرا بود اون هم گذاشت و بعدش و آسیش افتاد اینا رفت کسی میدم پیرن تنش اصلت باشه نه با چند خواهد پوش تابتا نکشی بایستا تابتا ما اینجوری باید بذارش بذار تا من این آرم بذارم تو جا کفشی ماما جانم بخوام اون سر با سنگ بخوام سنگ میشکنم من بالا سرده یکی داشتم وای مامانی عشقم ماما تو اگر بیافتی من میمیرم ماما یه سنگ انداختم بودو این ور نه سنگ انداختم انداختیش؟ الان نمیگیری
Bitti. Vur bana. Mama zود باش عشقم. چایی؟ الان پیداش کن تا یه دقیقه برم نون بگیرم کنم. الان میرم خونه پیداش کنم. تایی رو باسا یه خیار شروع بستنم افراد باش. کار کنم. Sıla orada bırakma. آتم. Lena مامان تو رفتی؟ تون رفتی؟ سلام نام شروع. اینو درست کنم. یکی اصلاحات کنن. اگر باید کنم چه دوام نیمون نفهمم. نو بیرون نه تنیسه یعنی چی اون نیستش نو نکرو من یوگو ندارم. هرچی گرم نیستش یک همون یکم فاطمه اصلا محلی میجور سلام یا اصلا من فکر بیام نه برکورو شو بیباز اون کم ناراحت بیان با کی دوباره صرف شدی همون که تمرین پر هیچ بهشون نگویی؟ اون نمیدونم که به ناراحت بودم خب متأکد بخوام که ناراحت بود خب لکه من چه وران سرم نمیستش برکورو چون به تایی خواستم خود ای روغ نور بخورم به تا برم دینش نوری نیست زنی خورم بدم تمرین نمیدونم میشن
نده جواب دادی اصلا بس سعی کنه نون چند بستونه راستی چند تا چیز تماس پاسخ باش ببر ساسا خود چه چی کنیم آره من بله ما پتی یه زن تمرین بزن بگو سی چی کاره کردک ولی تمرین نمیتونی شاید تمرین شاید تمرین دست تمرین نباید بگم دستگیر رایه جای تمرین پا کی وقت درامه غیره نیست اینا نه کی وقت نیستش اینو گاه تمرین زنده بودای با مال نیست هسته سراره با من 7 رو بی بودای که نه ولی به نش معلوم یعنی آب حالا تبریم چند تا میمونه اون شما هم اینو بونه محمد نگردی بونه میونه سیری وقتی برای این دستاونه نبرای جای دیری نیره خب گوشی تا هیچ وقت جواب نی آخه گوشیم بالا نه بخوام راه یکم نوم بسونم شونه سوی اتفاق خواب هسته کف دست به بو کرده با کی مانی مقبلاسی و زینه نارتون بنده خدا این شیطونه ایگه برم تمینه بگیرم بکشم یه رفیقی داشتم میره میشه رایی رو ماما پگوی چه؟ دیگه نه بوری نیستک؟ نه سما کن نه چه بکنی برای اونو مونکی؟ برای کور نه خیلی خلاصی سال نبی؟ ها؟ نه چه؟ بوری نی؟ نه چه کنی برای کورو؟ صبح طلع نومه اونم کاری چه؟ ها ماما
خداحافظ. یه ساعت همین رو نشستم خیلی هم ناراحت بی دست در نکنه. خداحافظ. میگه یه ساعت همین رو خیلی هم ناراحت بی گم میخوام برم به پارک. ما وقتم کردیم به نظر رکورو بنده خدا جوسی Rayuna marza. Mamuzi lingo. پس نام اونا خواهم من اونم نبیم رایمونشو درزه این گلکه امیر یه دقیقه نشست را گشتی دنیا نگشتی نگرانه دی و هم نیستازن دا هر اول نسازن بچه کنم دا قبرم کجا مجبورم برم یه بار یه اونه یه جایی تامنه چی بود هم بخواه به تمره مامانم زنگ زد که می چشتگاه خوش را دا دروی کنه خب باجر کرده دا باجر نکی مدلم درکن که بیام دیگه برونه ماما رضا بیا میرو حرف حسابش چنه مثلا اگه چیزی خوش پس چه معیلی چش نیدو شما امیلا ولا بشانی رو پچان دام دوری میری تیمون اون دام هنم چاسن سو بیو برن تیمون مامون الله که من میسوزی من مجبورم برن یه جایی میتونم برن گشتیم همه جا وری ها اصلا با بیام اونا خون اشتباه که بیام اونا خون الان برن آبروش ریزام بی خودتونه من هم چه برای رفتاری باجر کنه کنه پاچان نداری بگیم داستا اگر نه نمیسازه خود تو ریز بکن نه میسازم خود میسازی اما برن رمون مامردا بسام این من پای میشستم تو نشان بلانه میگم ها بوری تر بالا بیا کارو ترسم داد همه رم نیستم راجع دادم نگاه مصابی ورسادم چه درست کردم آماده کردم ناشتا نانتشون مدین تا نانگی ورساد شروع کرد و این بامن نزد یا کدوم این بامن خیلی خواهی ورساد هیچیش مامن هیچ داشتم نه پلا داشتم چند ماه که برای باشه حالا میریم ولی نه این رامون نه مامرزا اون میشاس میره میشه هجاش دون دنبال ما مامه تا چیکار من ندارم برای چیکار من ندارم تامینه انا نمو میرو همه چی آماده کردم نام جلو است میرم دادم کلا طوری نه حالا بر تبرم نه بری نیام بری دیمون خون بری دنی رنگ هر